خداوندا کفر نمیگویم، پریشانم. چه میخواهی تو از جانم؟ مرا بی آنکه خود خواهم اسیر زندگی کردی. خداوندا تو با من چه کردی؟ اگر روزی ز عرش خود به زیر آیی، لباس فقر پوشی، غرورت را برای تکه نانی به زیر پای نامردان بیندازی و شب آهسته و خسته تهیدست و زبان بسته به سوی خانه بازآیی، زمین و زمان را کفر میگویی، نمیگویی؟ خداوندا اگر در روز گرماخیز تابستان تنت بر سایه دیوار بگشایی، لبت بر کاسه مسی غیر اندود بگذاری و قدری آن طرفتر عمارتهای مرمرین بینی و اعصابت برای سکه این سو و اون سو در روان باشد، زمین و آسمان را کفر میگویی، نمیگویی؟ خداوندا اگر روزی بشر گردی، ز حال بندگانت با خبر گردی، پشیمان میشوی از قصه خلقت، از این بودن، از این بدعت. خداوندا تو مسئولی. خداوندا تو میدانی که انسان بودن و ماندن، خداوندا تو میدانی که انسان بودن و ماندن در این دنیا چه دشوار است. چه رنجی میکشد اون کس که انسان است و از احساس سرشار است. خداوندا تو مسئولی. خداوندا تو مسئول.